سلام علیکم. علیکم السلام. آنسان که دست گل سر دست بهار رفت، آن روز دست یار سر دست یار رفت. در پرده او ولی با سلام به امت همیشه در صحنه و علاقه‌مندان به شعر و ادب ولایی. امروز میخوام یه سلفی نگاری هیولا واسط بیام که اصلا کولاک از یه مجلس شعر مقام عظمای ولایت که اصلا دیوونه. از همین حالا نثار ارواح طیبه و محبوبه و باقی برادران لایکو بکوبید که میاد. الان ببینم کیه میخواد بخونه، یه صف کنم ببینم کی. او مهدی جان داره. همون این یارو تو کار اختلاس قافیه بالا میکشه، تمام شاعرای قرن پنجم هجری از دست شکارا. حالا گوش کن چی میگه. دزد گوش کن. آقا تا این مهدی شعرشو بخونه شما این شماره دستیتون رو به ما بدین، ما تمام یه بار چین داریم میخوایم حلالش کنیم. قربون شما برم. با ساقی میخانه کسی گفت امیرا، خورشید وشا باده کشا ماه منیرا. خوردم تو وین زهر بادمجون و پنیرا، زرد بر بدنم زخم و زیگیلا و کهیرا. گفتند اطعنا و نوشتند اسینا، گوساله چراندند در آن وادی سینا. گفتند که تحریم چه شد جان کریینا، گفتا بابا جون حال نداری فوتکینا. جانم متیه مثل که مسخره فروشی با کرده جان تو. این کیست که در میزند این در زدن کیست؟ این کیست که در میزند این در زدن کیست؟ آقا باشو برو ببین کیه دیگه، باشو ببین کیه داره در میزنه آخه. قربون شکلت برم، باشو برو ببین کیه داره در میزنه. باشو برو قلقله کیه؟ آقا باشو برو ببین کیه داره در میزنه. آقا قلقله کیه؟ کی داره در میزنه خب اونجا؟ این پیرهن این پیرهن این پیرهن کیست؟ این پیروژامه این پیروژامه کیست؟ با پیژام باشده اومده بابا مذارت من میخواستم بیشتر صنعت استعاره رو استفاده بکنم داستان با پیژامه باشده. اوه بسیج بانوان. منم گنجشک مفت سنگ های بر زمین مانده. هر بیت این مینیمم 10 دقیقه طول میکشه. به جان خودم یه ساعت و 50 دقیقه واسه همین یه غزل افتادیم. میگی نه نگاه کن. میدونم دیگه. رکاب نقره انگشتری که گوشه دکان، دهانش پر شده از پرسشی که بی‌نگین مانده. در این شرایط عظما کشان منطقه‌ای، یه لنگمان به هوا دیگری زمین مانده. بسیار خوب، خیلی خوب. انشالله که خیلی بهتر باشه بعدن حالتون، شعرهای همچین امیدوارتری بیان کنید. سلام علیکم آقا جون. اگه بحث امیدواری و امیدوارتر میخوای بیاد این ور بازار، یه تک بیت دارم مامان میخوام برات بیام که اصلا راسته کارته. میخوام بخونم. نو بفرمایید. بله. سید علی بیا امیدوار باشیم، مثل دوتا پاچه شلوار باشیم. بمب اتم پرید بابا بی خیال، بر نداری باز تریپ ارتحال. این اوضاع احوال به خدا بازی نیست، توهم قرصای اکستازی نیست. توهم چی؟
توهم قرصای اکستازی دیگه. مال شما دودیه، این حبیه، میزنید میره. قرص اکس، قرص اکس. قرص اکس. بله. ناقلا خودش آخرشه، بعد به ما میگه این انجوری یه دستی میخواد به ما بزن. حالا ما داریم واسه. آفرین آفرین، خیلی خوب خیلی خوب. جزو موضوعاتی که امروز خیلی بهش احتیاج داریم یکی همین موضوع. بسیار. شما هم الحمدلله با روحیه جوانی و با الفاظ با تراوت و جوان این شعر رو گفتید، خیلی خوب بود. آفرین. زنده باشید. میان خاک سر از آسمان درآوردیم، میان خاک سر از آسمان درآوردیم، چقدر قمری بی آشیان درآوردیم. ز ترس آن که ببرند قوم دلواپس، ز خاک جبهه کنون استخوان درآوردیم. چقدر چفیه و پوتین و مهر و انگشتر، چقدر آینه و شمعدان درآوردیم. برای صفحه اینستاگرام خود امشب یه طنز پر از لایک و آبونان درآوردیم. آفرین. متشکرم، سپاسگزارم. آفرین. واقعیت هایی رو بیان کردید. خیلی خوب آقای بیامرز. متشکرم. درود باشید. خیلی خوب. آقا شرمنده، من این باتری دستیم داره تموم میشه. بازم از این واقعیت ها براتون بیان میکنم. بازم از ببخشید. اگه اهل